سلام بیننده عزیز. وزارت معارف و علمی تاجیکستان روز 1 سپتامبر را روز درسی اعلام نمود. این در حالی است که شورای علمای تاجیکستان این روز را روز عید قربان اعلام نموده است و در این روز مسلمانان تاجیکستان عید قربان یکی از دو عید مهم برای مسلمان‌ها را جشن می‌گیرند. در رابطه با این و برای پاسخ گرفتن به این سوال‌ها صحبت داشتیم با اسماعیل فضلی‌زاده، معاون رئیس فدراسیون اتفاق‌های کسبی مستقل تاجیکستان. محترم فضلی‌زاده، خوش آمدید به این صحبت. خب سوالی من این است که آیا درست است که وزارت معارف و علمی تاجیکستان روز 1 سپتامبر یعنی روز عید قربان را که همچون روز استراحتی مقرر شده است، همچون روز کاری برای معلمان و هم برای دانشجویان خوانندگان اعلام کرده است؟ در صورتی که از جانب وزارت معارف روز دیگری کاری یعنی که 2 سپتامبر جبران به روز 1 سپتامبر پیشنهاد کرده شده است، ما فکر میکنیم که در اینجا منفعت‌های مهنتی کارمندان بیان‌آور گرفته شده است از جانب وزارت معارف. در دیگر تشکیلات و مؤسسه‌ها همچون روز غیر کاری عید جشن گرفته می شود و مطابق قانونگذاری هم این چیز همچون روز عید غیر کاری قبول کرده شد. قانونگذاری اجازه میداد که روز 1 سپتامبر همچون روز استراحت اعلام شود و روز دوم همچون روز درسی آغاز شود. کودکس مهنتی جمهوری تاجیکستان در ماده 89 بیان کرده است که در کارخانه‌های متأصل فعالیت کننده به خاطر ادامه دادن روند مناسبت‌های مهنتی می‌تواند که روز عید همچون روز کاری به انجام رسانیده شده، جبران به آن روز دیگری کاری یا که مسائل دیگری که در شرطنامه کلکتیو پیش بینی شدن از قبیل جبران پیشنهاد کرده شد.